لیلی آهی، مبتکر کتابخانه سیار. کودکان بسیاری روزها انتظار می‌کشیدند تا آن وانت سفید در کناری پارک کند. آنها بتوانند کتابی را به امانت بگیرند. خودروهایی کتابها را با خود شهر به شهر می‌بردند و برای مطالعه کردن به کودکانی که رنگ کتاب را ندیده بودند امانت می‌دادند. لیلی آهی عاشق کودکان بود و عاشق آموزش و پرورش آنها. و چون شیفته فرهنگ و زبان فارسی بود، او را مادر کتاب‌های درس فارسی می‌دانند. لیلی آهی دانش آموخته فلسفه و علوم تربیتی بود. علاقه‌اش به کودکان او را واداشت تا برای اخذ دکترا در رشته روانشناسی کودک راهی انگلستان شود. با بازگشت از انگلستان به تدریس در مدارس و شروع به کار با ناشران کرد. به همین دلیل به خوبی به کمبودهای کتاب‌های آموزشی در زمینه کودکان و نوجوانان و نیز فقر ادبیات کودکان در ایران پی برد و به همراهی توران میرهادی در سال 1341 شورای کتاب کودک را با هدف بهبود آثار ادبی برای کودکان و نوجوانان و ترویج و تشویق به خواندن و توسعه کتابخانه‌های کودک و نوجوان بنیاد نهاد. این شورا که تلاشی غیر دولتی و برخواسته از نیاز مردمی بود، با استقبال بسیاری روبرو شد و بسیاری از فعالان فرهنگی در زمینه آموزش و پرورش و ادبیات کودکان را با خود همراه کرد. لیلی آهی فعالیت خود را با راه اندازی اولین مدرسه تابستانه برای کودکان 3 تا 14 سال در نادریه تهران آغاز کرد. انگیزه اصلی خود برای اهمیت دادن به موضوع تعلیم و تربیت کودکان را شاگردی استادی چون دکتر محمد باقر هوشیار، استاد علوم تربیتی و فلسفه می‌دانست. دکتر لیلی ایمن هرگاه کمبودی در مسیر آموزش و پرورش کودکان به نظرش می‌آمد، قدم برمی‌داشت. در انتظار چیزی نمی‌ماند. شروع به پژوهش، بررسی، تدوین کتاب و آموزش می‌کرد تا آگاهی را در میان معلمان کودکان و نوجوانان بیفزاید یا بذر کتابخوانی و فرهنگ را در دل کودکان ایران زمین بکارد. پس از اقامت در آمریکا، چون کودکان ایرانی را همچون غنچه‌هایی از خاک و ریشه برآمده دید که در پی هویت خود بودند، تصمیم گرفت شروع به جمع‌آوری لالایی‌ها، متل‌ها و افسانه‌ها و نیز تدوین روش‌های آموزش زبان فارسی برای کودکان کند و با چاپ کتابش مسیرش را در کنشگری مدنی و فرهنگی ادامه داد. او آخرین سالهای خدمت خود در ایران را صرف مبارزه با بیسوادی و تحقیق درباره زبان پایه فارسی کرد. سالها از دوران آن کتابخانه‌های سیار می‌گذرد. خودروهایی که جوانه‌های کتابخانه‌های امروزی در سرتاسر ایران بودند.